دیجی داستین هستم در یه برنامه دیگه از جیوان شو. این برنامه کار مشترک فارسیوان و رادیو جوانه. امروز من مهمونم خونه یکی. اگه گفتین کی؟ سارا همکار جدیدم دعوت کرده منو، لطف کرده اسرونه قرار برم خونه شون اونجا. منم اومدم برم موهامو درست کنم. موهام خیلی بلند شده، همچین جولیده درست کردنش خیلی سخته. رفتم میشه حسن که همیشه میرم پیشش، دیدم زدن دارن تعمیر میکنن اونجور تعطیله. حالا من دارم در به در دنبال یه آرایشگاه دیگه میگردم که باز باشه، من برم اونجا این کارمو انجام بدم. در این حال گفتم آهنگ اول این هفته رو براتون پخش کنم، آهنگی از خانم سمینه، ملودی تنظیمش هم از نیما علامه است. خود سمینه هم خیلی خوب اجرا کرد این آهنگو، براتون پخشش میکارم ببینم نظرتون چیه. بازم عشق و بیقراری وقتی تو دوستم نداری، گریه میکنم میبینم دیگه بم حسی نداری، محو آغوش تو بودم، محو گرمای تن تو، تو کجایی که میخوام حس کنم عطر پیرهنت رو. تو دادیم و حالا باید برم یه چیزی بخرم. منم انقدر تو این چیزا بدم، اصلا واقعا نمیدونم چی کار باید بکنم، چی بخرم. برم سوپرمارکت ببینم چی پیدا میکنم برای خونه سارا. چی بود؟ زلزله بود. آره برم یه چیزی بخرم و در این حال این آهنگ ایمان نبی‌زاده رو براتون میذارم. اولین کارشی که من آشنا شدم باهاش ایمانو، به نظر من خیلی قشنگه، به نام نیستی تو. عشق تو دنیای منه، هر لحظه رویای منه، اما چه فایده تو رو که ندارم. کاشکی بفهمی حالم و احساس توی قلبم و مثل عذاب حس انتظارم. بی تو همش پره حس نیازم، هر جا که میرم عشق تو با همه، در به درم بی تو گل نازم. کاشکی بدونی عشق تو دنیامه. چی بخریم حالا؟ من اینقدر تو این چیزا بدم واقعا، مثلا مغزم یه هنگ میکنه، باور کنیم. شکلات میگن خوبه، شکلات یه باکس قشنگ پیدا کنیم خوبه دیگه. این باکس شکلات دارک و لایت و وایت داره، خوبه دیگه. فکر کنم این خودمونم میخوریمش با چایی. یاد یه آهنگ جدید افتادم توی رادیو جوان، سینا حجازی به نام ایدل. خیلی آهنگ قشنگیه، شعرش که خیلی منو گرفت. واقعا چرا باید اینجوری باشه؟ آدمایی که متفاوتن بایستی همیشه ترد بشن. مثلا آدمایی که نرمالن به نظر من کسایی که دنبال روی نرمن. حالا یکی بخواد متفاوت باشه خودش باشه. اینو آهنگ رو هم گوش کنیم بگه. هر جا که کارم مثل آدمی زاده، بهم میخنده میگن ابله ساده، کافیه بچم از روشون رچم، ابله ساده میشه وافق لده. هر جا که خندیدم اشکم و در آوردن، ای بابا آدم و گمش. خب شکلات هم خریدیم و بریم پیش سارا تا دیر نشده. تو راه گفتم آخرین آهنگ این هفته رو هم براتون معرفی کنم، بهترینش رو گذاشتم آخریش. سعید مدرس به نام وابسته. سعید که همیشه کاراش منحصر به فرد و باحاله، این آهنگ هم به نظر من خیلی قشنگه. شعر و ملودی و تنظیم از خود سعید مدرسه. توی شبایی که تو خوابیدی، یه نفر با یاد تو بیداره، یه نفر خسته، یه نفر تنها که دیگه از عاشقی بیزاره. توی شبایی که تو خوابیدی، یه نفر تو خاطر جا مونده، اونی که حتی
توی تنهایی شنگ غمگین سرپا مونده. به خونه ما خوش اومدین. منتظر دی جی داستین هستم. طبق معمول دیر کرده، از فرصت استفاده میکنیم، میریم اولین میوزیک ویدیو این هفته رو با هم میبینیم که مال آقای احمد سعیدی هستش به اسم نازنین. عشقم دنیا رو من دارم، وعده خدای آسمون من تو رو دوست دارم، با تو خوشبخت داری عاشق رو زمینم، قسم به تو که تا ابد تویی عزیزترینم، با تو خوشبخت داری عاشق رو زمینم، امشب تو اوج آسمون کنار ماه میشینم. نازنینم به تنت چه قشنگ این لباس، من و تو مال همین دنیا مال ما دوتاست، بده دستاتو به من ماه نور خوب من، با تو جا بده نمیشه لحظه های خوب من. امشب یه تیک ما شدی دوره چشات بگردم، واژه به واژه خط به خط من به تو فکر میکردم، که این ترانه یه قشنگو به تو هدیه کردم. دنیا مال ما دوتاست، نازنینم به تنت چه قشنگ این لباس، من و تو مال همین دنیا مال ما دوتاست، بده دستاتو به من ماه نور خوب من، میشه لحظه های خوب من. دستم تو دست عشقم دنیا رو من دارم، قد خدای آسمون من تو رو دوست دارم، با تو خوشبخت داریم عاشق رو زمینم، قسم به تو که تا ابد تویی عزیزترینم، با تو خوشبخت داری عاشق رو زمینم، امشب تو اوج آسمون کنار ماه میشینم. نازنینم به تنت چه قشنگ این لباس، من و تو مال همین دنیا مال ما دوتاست، بده دستاتو به من ماه نور خوب من، میشه لحظه های خوب من. نازنینم به تنت چه قشنگ این لباس، من و تو مال همین دنیا مال ما دوتاست، بده دستاتو به من ماه نور خوب من، با تو جا بدانه میشه لحظه های خوب من. خب موزیک ویدیو اول رو دیدیم، دیجی داستین هم هنوز نرسیده. ویدیو بعدی آهنگ ساعت برگرد سوگند هستش که دفعه اول به صورت آنپلاگ توی برنامه چندشنبه با سینا اجرا کردش. آهنگ بسیار قشنگی هستش، من دفعه اول که شنیدم خیلی از این آهنگ خوشم اومد. بریم با هم ویدیو رو ببینیم و ایشالا تا اون موقع دیجی داستین هم برمیگرده. هدف من توی گهوار مرد رو ورق جوهری با عشقای خوش، نقاشی و مشکالی گنگا، افکارم شده خرباری فاش، بحث این نیست که انسان کمه، بحث سر اینه چقدر سوگن خرم
نره چون هر کی نشسته یک ماه بعدش طوری ازش خورده که چشماش تره. اینو تازه نیست عادت کردم خط به خط توی کاغذ غرقم و شب به شب توی عالمی پرتم که جوونی حروم شد ساعت برگرد توی اتاق تاریک و تا چشم بارید و نگام یه تاریخ شادی و به یاد نداره و سالی بار منتظر شادیم تو ثانیه هام. تقویم روی میخ دیوار نیست فقط یه نور کوچولو تا از یه سیگاری داره میسوزونه میفهمونه شب سیاه نیست ما پای هم تا صبح بیداریم. ساعت برگرد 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 ساعت برگرد. بازم من همیشه یه گوشه یه تو اتاقم بارفتم پس اکی ندونه میپرسه میگه خوابم نه دادم من بیدارم تو جایی که یادم هست فقط حالم بد یادم میاد روزایی که عاشقونه با بچه های محله میرفتیم کوه با یه تا از روزها با ساعت مثل بخ رفتن و دوستامم با برفاب شدن تا گرم بمونه روزایی که من پیش رو به نامرد و همه رفتن همه سرگرم و غرقن توی کارا با عیال و داف چون توی حیات ما دیگه جایی نیست واسه این همش حالا لاش. اینا کیان به اصطلاح رفیقا تو کجا باهات میان تو چرا تو رو میخوانم واسه سود زیان و ایشگی طرف دید چون لیست ورق شده بیست و ورق خیس. ساعت برگرد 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 ساعت برگرد. آخ ساره الان منتظره منم دیر کردم ولی مجبور بودم بیام سریع سوگند روی خط بود باهاش مصاحبه کنم این مصاحبه رو انجام میدم و سریع میرم طرف سارا. سلام سوگند جان حالت چطوره خوبی؟ سلام خیلی ممنون شما خوبین؟ خب سوگند یه توضیح کوتاه راجع به خودت بده خودمونی تا اونایی که نمیشناسنت یه ذره بیشتر باهات آشنا بشن. خب سوگند هستم خواننده زیرزمینی حالا رپ هیپ هاپ یا هر چیزی که از من شنیدید. تا الان فیوریت غذام ماکارونیه به شرط این که مادر بزرگم برام بپزه. رنگ مورد علاقه مشکی رنگ عشق. دیگه آدم خیلی ورزشکاری هستم الکی نه به هر حال به سپورت خیلی علاقه دارم. سوگند تو خودتو یه خواننده رپ ایرانی میدونی؟ من بله به خاطر اینکه کارمو از هیپ هاپ زیرزمینی فارسی شروع کردم و با رپ کارمو شروع کردم و خودمو خواننده رپ فارسی میدونم. بله خب فرهنگ رپ یه ذره به نظرت روک و بدون سانسور و تاف به نظر نمیاد برای یه دختر مخصوصا. چطور شد که اصلا وارد این ماجرا شدی و تا حالا هم توش موندی دوام آوردی؟ خب همینش من کلن اصلا یه کارایی میکنم که هر کسی نمیکنه. کلن این خصلت من یه جورایی چیه شخصیت همه و زمانی که رپ بود خب خودم خیلی خوش آمده بود از سبک از این سبک موزیک چون سبکای دیگر قبلش کار کرده بودم و خب چیزایی که می نوشتم خیلی نزدیک به هیپ هاپ بود و فکر می کردم که با رپ خیلی عامیانه تره و بیشتر میتونم حرفمو به مردم برسونم. خب سختی خودش هم داشت ولی به خاطر علاقم با برجا موندم و به هر حال تا اینجا رسوندم کارم. خانواده چجوری بودن با سوگند؟ اونا مثلا دوست داشتن بزرگشی چی کاره بشی؟ با این داستان رپ خونی و موسیقی و اینا مشکلی نداشتن؟ چجوری مسئله رو حل کردی براشون؟ هر پدر مادر ایرانی دوست داره بچه‌شو دکتر بشه یا مهندس، اینکه شکی درش نیست. ولی خب از اونجایی که پدر مادرم واقعا به من اطمینان داشتن، میدونستن که همیشه در هر شرایط زندگی که قرار بگیرم بهترینو ازش درمیارم. چون انقدر تلاش میکنم برای هر چیزی، میگم حتی زمانی که تو اوج موزیک بودم، تو اوج درسم هم بود، ولی جفتشو سعی میکردم نگه دارم، یکم موزیکمو کمتر کردم و به درسم رسیدگی میکردم. در صورت هر کاری میکردم نمیذاشتم به زندگیم لطمه
دست رو بخوره. البته یکم ترسم هست، چون که میگم توی محیط خاصی که آدم، مخصوصا محیط میوزیشن، محیط خیلی سالمی نیست برای هر کسی، ولی بستگی به شخص آدم هم داره که چجوری با این قضیه هندل میکنه و خودش چطوری توی محیط قرار میده. ولی دیگه زمان که گذشت، پیشرفت منو دیدن، خب خیلی احساس راحتتری کردن و خیالشون هم از خیلی لحاظا راحت‌تر شد. ولی اوایل خب به هر حال مادر و پدرم ناراحتی ها و نگرانی های خودشونو داشتن. سوگن، به نظرت اولین رپر ایرانی کی بوده؟ من که خودم 7 سال پیش شروع کردم به رپ کردن، زمانی بود که هیچکس و زد بازی و اینا اومده بودن تازه. ولی آها، رضا پیشرو هم بود، ولی دیگه یادم نیست قبلش کسی دیگه هم زودتر شروع کرده، که من اینجا یه وقت بی احترام نکنم که بگم رپ از کسی شروع شد. ولی اون زمانی که من شروع کردم، این اولین کسایی بودن که خودم کاراشونو به شخص شنیده بودم. خب سوگن، فکر کنم همه با کارهای قشنگت آشنایی دارن، ولی چند وقت پیش یه آهنگ توی برنامه چند شنبه با سینا آنپلاگد اجرا کردی به نام ساعت برگرد، خیلی پرطرفدار بوده، روی یوتیوب بالای 200,000 تا بیننده داشته. این آهنگ تو برنامه آلبوم جدیدت هستش، نمیخوای اینو به زودی بیرون بدی؟ 100% این آهنگ هستش، چون واقعا میگم انقدر مردم طرفدار پیدا کردن آهنگ، یعنی خوششون اومد و تشویق کردن که اصلا دلم نیومد اینو تو آلبوم نذارم. تو آلبوم هست، نخواستم دیگه قبل از آلبوم تکسینگل بدمش بیرون، چون همین برنامه سینا جان رو همه یه جورایی MP3ش کردن و تو ماشینا تو ایران گذاشته میشه، همه تو موبایلشون دارن، خیلی جالب. پس گفتم فعلا حالا تا اون هست بذار باهاش حال کنن تا من آلبومم تمام شه، که توی آلبومم حتما هستش. مرسی سوگند عزیز که مهمون این هفته ما بودی. اگه صحبت دیگه‌ای داری در رابطه با کارات یا احتمالاً اجرای کنسرت، میتونی یه توضیح کوتاه برامون اینجا بدی. برنامه آینده که الان دارم روی آلبومم کار میکنم، که امیدوارم تا 2 ماه آینده تموم بشه و بتونم یک تور بذارم که به طرفدارای عزیزم و بتونم تو نقاط کشورهای مختلف و شهرهای مختلف ببینمشون. و اینی که میگم فعلا دیگه دنبال کارهای موزیکم و کار خاصی جز اینی که فقط وایسید ببینید ما میخوایم چی کار بکنیم تو موزیک، منتظر باشید. بسیار عالی، منتظر کارهای جدید و قشنگت مثل همیشه هستیم. خیلی ممنون، مرسی از شما، شما و بینندگان عزیزتون رو به خدای خوب و مهربان میسپارم. قربانت، خدافظ. خب من برم که دیرم شده، سارا منتظره، باید عجله کنم. خیلی ممنون، مرسی. بالاخره رسیدی. لطف کردین اول که دعوتم کردین. من حقیقتا سر را داشتم میومدم، آقای کارگردان زنگ زد. خب بیچارم که میدونی اینقدر زحمت کشه، از زحمت زیاد بد اخلاق میشه بعضی موقع ها. بد اخلاق گفتش که سوگند اومده روی خط، باید باهاش مصاحبه کنیم سریع و اینا. زود بیا اینجا، بیا استودیو. من دیگه مجبور شدم، راه رو کچ کردم، رفتم استودیو، اون مصاحبه رو گرفتم و برگشتم. سوگند بود، هم چقدر مصاحبه خوبی بود. خب آقای دستین، بریم سراغ قسمت نسخه جعلی. بریم سراغ قسمت بعدی برنامه، نسخه جعلی. سارا این دفعه براتون زحمت کشیده، البته براش فرستادن این ویدیو رو، از توشون انتخاب کرده اینو. من خودم هنوز ندیدم، ببینم چی پیدا کرده سارا. چیه چیزی که این دفعه پیدا کرد؟ فیلم پاپ فیکشن رو دیدی؟ بله، من میشه ندیده باشی. یه صحنه خیلی معروف داره که میرفتن تویست میرفتن. خب یه نفر اومده یه آهنگ ایرانیه بامزه گذاشته و فوق العاده میگه خنده‌دار شده. آره جالب. خب ببینیم چیه. عجیبه، من تا حالا خودم ندیدمش اینا تو یوتیوب. هم اشکال نداره، یه یوتیوب شده داستین تو. چون به کمک احتیاج داشتی من اومدم. بله. یا آهنگ بخوایم بریم، آهنگ شبگرد افتخار بچه‌های خط استامشهر آزادی. یه لحظه باحال آقا تو دعات ما به این دستای شما بشکنم بوده. میریم افتخار خانم‌ها، قسمت خانم‌ها آهنگ 6-8 درخواست کردم. یه دست قشنگ به افتخار خودتون بزنید. یه دست قشنگ هم به افتخار روژان خانم پایین دیگه. یه دست به حال به افتخارش بزنید. ها ماشالله. این دوستان عزیزم که این وسط قشنگ رقصیدن، یه دست قشنگ بزنید. ماشالله این دستا. بریم آهنگ عشق و به افتخار عشق بازان. یه دست قشنگ به افتخار این عاشق ماشالله بزنید. ها ماشالله.
بیا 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 امیر سبر سبر خوشنالی رو بیا هلا نا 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 جونو وای وای گت گت شان وان تی نو با میرا گت گت شان وان تی نو با میرا زن زارو وان تی بابا با میرا زن زارو وان تی بابا با میرا گت گت شان وان تی نو با میرا گت گت شان وان تی نو با میرا زن زارو وان تی بابا با میرا زن زارو وان تی بابا با میرا شنو با مزه بود و همه قشنگ بود. آره سارا هفته پیش یه بخش جدید معرفی کردم تو برنامه، موسیقی خیابانی. درست، خیابان فرعی. دقیقاً خیابان فرعی اسم این بخش رو ما گذاشتیم. خیابان فرعی خیلی هم من با اسمش حال میکنم، شما هم حتما. برای این هفته یه دونه از چند تا ویدیویی که بچه‌ها برام فرستادن واقعا دستون در نکنه بچه‌ها، من انتظار نداشتم بعد از یک هفته. ممنون، واقعا ممنون. با این همه استقبال دقیقاً واقعشه و برای ما این ویدیو خوبی بفرستند. این ویدیویی که این هفته انتخاب کردم برای خیابون فرعی، سه تا جوونن، نمیدونم کجا نشستن، توی خوابگاه دانشگاهن، توی سر کلاسن، ولی آدم این حس استرس رو توشون قشنگ میبینه که یه جایی نشستن که عجله دارن و نمیتونن، ولی دارن همزمان موزیک بسیار قشنگی رو دارن اینا اجرا میکنن. قشنگ بود نه؟ خیلی قشنگ بود. بازم دستتون درد نکنه. فوق‌العاده ویدیوهای قشنگی بود. باریکلا به این استعدادتون. مرسی. ادامه بدیم بچه‌ها، منتظر کار بیشتر و به این قشنگی هستیم و واقعا لذت بردیم. خب فکر کنم به آخر برنامه رسیدیم سارا جان. باید خداحافظی کنیم. ولی قبل از اینکه خداحافظی بکنم، می‌خواستم یه ویژگی جالب از این تلفن سونی اکسپریا بهت نشون بدم. باورت نمیشه اصلا. خواهش می‌کنم این کارو بکن. ببین این تو قسمت دوربینش که بری یه ویژگی داره به نام سوشال لایف. لایف نه، لایف یعنی زنده. سوشالش که برمیگرده به همون سوشال میدیا، فیسبوک و اینجور چیزا. لایفش هم که یعنی زنده دیگه. حالا این چیکار میکنه؟ من وقتی این روشن میکنم تلفن همیشه دوربین فیلم برداری. خیلی خوب. همزمان روی صفحه فیسبوک من یه لینک قرار میگیره، لینک ویدیو. هر کسی که حالا بره تو صفحه فیسبوک من پلیو بزنه، من لایو یعنی زنده هر جایی که هستم دارم فیلم برداری میکنم، میتونه زنده اونجا ببینه. خب چه باحال. بعد الان برم روی صفحه فیسبوک. آره میتونی بری. امتحان کنی. برو صفحه فیسبوک خود منم که دوستت هم اونجا، برو صفحه من نگاه کن. من الان این رو روشن میکنم. سوشال لایو. من اومدم. البته باید همزمان، یعنی من باید توی این تلفنم لاگین باشم تو فیسبوکم. خب من الان دارم از اینجا فیلم برداری میکنم.
الان تو هم رفتی رو چه باگل فیسبوک من؟ آره چقدر قشنگ. البته یه دیلیه فکر کنم یک ثانیه‌ای داره. آره آره برای خیلی جالبه نه؟ خیلی جالبه. مثلا فکر کن هم یعنی اینجوری آره دقیقا مثلا دوستات اون برای دنیا هستن و تو این برای میتونی با هم برای مهمونی هم زمان مهمونی حالا یه چی فکر کن مثلا مسابقه فوتباله تیم ایران داره بازی میکنه چیزی اتفاقی داره یه جا میفته من اینو فیلم برداری میکنم زنده همون موقع مثل تلویزیون پخش میشه یا مثلا فرض کن خواهر برادر دارن فارغ التحصیل میشن تو نتونستی بری میتونی همزمان احساس کنی که اونجا هستی بسیار عالی با یه دیلی دو دقیقه دو ثانیه ای ببخشید اصلا دو دقیقه هم نمیشه اینم از این خب رسیدیم به آخر برنامه خداحافظی باید بکنیم امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این قسمت هفته دیگه دوباره میبینیمتون فیسبوک فارسیوان یارتون نره لینک این برنامه اونجا قرار میگیره ویدیوها رو برای ما بفرستین زیر لینک برنامه ما میتونین تو قسمت کامنتش لینکش رو برای ما بذارین همینطور هشتگ برنامه ما رو یادتون نره واقعا هشتگ اصلا یه موزلی شده واسه خودش هشتگ جیوان اینم یادتون نره هفته دیگه دوباره میبینیمتون با یه برنامه جدید من دیجه داستین و منم سارا ممنون از اینکه مهمون ما بودین تا برنامه بعد خدا نگهدار خدا بهتون